آقای دکتر ترویج تشکیل کردن که برای اسلامیت نظام تحکیل بشن خود این اسلامیت در مورد خطره این درست بشن. واقعا ما هر دسته تجربه رو اینجا خدمت دوستان منتقل بکنن که توی طول انتخابات بسید به در چیز ما واقعا توی انتخابات یاد گرفتیم و رسیدیم. اینو من توی جلسه دیروزم نرم کردم که توی ما رفته بودیم رشت برای مثلا تبلیغ، ما رفتیم مزارع این چایی باغون هم نیمون خیلی چیزم بود تو وسط اونجا زمینی که بحث میکردیم چوکه بریم مزارع چایی که مثلا این 100 سال پیش ما دیگه نفر به خاطر هر ایرانیش رو ارده و خواست ما داریم بریم از دست میدیم و چه مشکلاتی بریم و اینها. اونجا من به ذهنم رسید که غیر از معنای این که ما چای خارجی میاد تمام چای داخلی ما از بین بره، خود این بی‌اعتنایی به محصول داخلی یک نوع بی‌اعتنایی به همون عرض ایرانی یا احساسات ایرانیتی که ما هممون داریم و در بون سرمایه در کشور ما هست در اصطلاح اون هست. به ذهنم که خیلی از مسائل از این زاویه هم میتونیم ما مطرح بکنیم در سطح جامعه. برای همین وقتی برگشتم اون سالن ورزشی بود که مردم جمع شده بودن صحبت میکردیم، من گفتم این مسئله این که توی بازارهای رشت برنج باسماتی الان وجود داره و برنج خودشون فروش نمیره یا مثلا صنعت نوغان ما از بین رفته یا چای ما از بین رفته، یه معنای اقتصادی داره که همه میگیم حالا اصلش بود. یعنی گفتم آخه یکمی عرض ایرانی یکمی حس علاقه به وطن که اینقدر در ما این چند صد ساله داشتیم این کجا رفت؟ ما توی نتیجه این خیلی هیجان وسیع در سطح سالن ایجاد شد. این رو بس بهش دادم تو بقیه اصطلاح حرکتی در سطح ملی داشتم که همیشه گفتم اوجش رو صحنه بسیار زیبایش رو در مسجد سید اصفهان دیدم. یه وقتی این بس از یه داویدگی مطرح کردم، مردم بدون اینکه بنده این شعار را داده باشم شروع کردم ساخت کوبیدن به زمین ایران ایران که فیلم مجید مجیدی حرف این را دیگه. من به ذهنم میاد که یه چیزی که حالا تو این 20 سال اخیر حد اقل گم شده، چون من حضرت امام رو شخصی میدونستم که بین احساسات عرض میگذاشت توی رویه های گوناگونش من دیدم و نقل های مختلفی هم میتونم بکنم. حالا قفلت کردیم البته توی سند چشمانداز 20 ساله هم بحث ایرانیت اسلامیت درش مطرح شد، نوعیت ایران اسلامی مطرح شد. ما برای آینده‌ای که آینده دشواری که این وضعیت تصحیح بشه احتیاج داریم که به این مسئله برگردیم، برای برانگیختن مردم و جمع کردن اونها بر محور شعارهایی که کشورمون رو از مشکلات حفظ بکنه و ما رو به سمت یک راه حل‌هایی برانه که به نفع کشور باشه، برای انسجام خودمون، برای تشکیل دادن گروه‌ها، برای فعالیت‌های اقتصادی، برای فعالیت‌های فرهنگی و مظاهر اونها. اون تا وقتی که ما ایرانیت اینجا مطرح میکنیم، همونطور که مرحوم شریعتی موقعی مطرح میکرد که وقتی که ما برمیگردیم به عناصر و ملاک‌های تشکیل دهنده ملیت در ایران، واقعا بخشوندش اسلامیه. مثلا نمیشه اینا رو از هم دیگه تفکیک کرد. ما ایرانیتی نداریم که منهای اسلامیت باشه. بله رژیم سابق تلاش میکرد همین کار انجام بده و شکست خورد انقلاب اسلامی. حالا قبل از انقلاب اسلامی هم به این مسئله حساسیت پیدا شد که شهید مطهری یادتون هست که بحث اون کتاب خدمات متقابل اسلام ایران مثلا که یکی از مهمترین کتاباش هست، بعد از انقلاب هم این در ذهنیت ما بوده. ولی ما خوب از این مسئله استفاده نکردیم. الان موقعیتیست که میتونیم استفاده بکنیم. بسیاری از سیاست‌هایی که ما باش مخالف هستیم و لطمه زننده به استقلال کشور ما، به اقتصاد کشور ما، به منجر به عقب موندگی ما شده، به دلیل عدم حساسیت و همین عرق ایرانیگری و علاقه به کشور هست. نظر من کسی داشت ما توی یکی سالان نشسته بود، زنجان بود، دانشجوها نشسته بودن، به چند تا از این بچه هایی که مزاحم میشدن بودم اونجا، اکثریت یه شعار من دیدم که پرچم فلسطین تقام میدن. من گفتم با پرچم فلسطین ما همه علاقه داریم و خودم مدافع بودیم و از اول انقلاب وجود کسایی که بیشتر شعار رو دادیم اینه. ولی توی جمعی که ما داریم وجود مثلا انتخابات ایران چیز میکنیم، پرچم فلسطین چه معنایی داره؟ همه بچه شروع کرد شعار دادن، اون فرد قدیه های کشید اون پرچم کشید پایین. اون موقعی که من میخواستم این شعار بدم بحث بکنم، یاد چیز افتادم که یاسر عرفات ایران اومده بود اول انقلاب، اول مسافر خارجی ما داشتیم یاسر عرفات بود. اومدن ایران
بعد ایشون یه دفعه خبر دادن به حضرت امام که شما خواستید خوزستان. خب جلوشو بگید. جلوشو بگید. جلوشو گرفتن. خواست به اون عربیتی در اونجا هست بدرد این مسئله استفاده بکنه. همون موقع با این مسئله برخورد شد. ما در این مدت گذشته مثلا از 4 سال گذشته این مسئله رو از یاد بردیم. این یک مسئله مهمی است که ما باید بهش رجوع کنیم و میتونه از شعارهای ما و در ختمشهای اساسی آتی ما اثر بگذاره. و بنده به این مسئله معتقدم، به این مسئله قضیه رو دنبال کنم. یه مدون راه حلهایی شده مثل تحریم سیدروسی ما که من وارد اونها نمیشم. مثلا جلسه رو فکر میکنم که چیز هست. یکی دوستان ایراد کرد که شما یه مثل اینجوری پیش میاد. نه من واقعا فکر میکردم به این بسر دقیقه بیدی که ببین این شکل مثلا تقلب به این گستردگی بشه. منطقه یه چیزی به نظر من با ما یه فرصت ما باید تلقی بکنیم. اون اتفاقی که در کشور ما افتاده ما باید اینجوری تصور کنیم جنبه دفعی و آنی نداشته. بلکه این انتخابات یه چیزی رو رو کرده که در متن کشور ما و نظام ما در حال شکل‌گیری بوده. خوشبختانه این عریان شده. این بیان شده یعنی آشکار شده و خطرش دیده شده. این رو ما به عنوان یه فرصت باید.